اسپانسر میلیانا. سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز اومدیم آلانیا هتل روبی پلاتینیوم ساین. تشکر میکنم از شرکت میلیانا، هماهنگی‌های لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. بریم داخل ببینیم چه خبره. وارد هتل که میشیم یک طراحی و معماری خیلی مدرن و شیک و خیلی قشنگ میبینیم و این هتل های روبی که دوتا هستن دوتا امضا واسه خودشون دارن. یکی یه بوی خاصی که خب اونو نمیشه تو تصویر نشون داد، ولی دومی این ارکیدهای سفیدی هستن که توی هم روبی پلاتینیوم اسپا هستش، هم توی این هتل هست و هم توی هتل های اوتوپیا که اونم زیر مجموعه همین روبیا هستش. از این ارکیدهای سفید استفاده میشه. وارد که میشیم این میزه رو میبینیم، یه دونه میزه ولکام هم اینجا هست، ولی این میز ولکام از این چرخداراست. دلیلش هم اینه که این هتل گست اسیستن داره. سیستم گست اسیستن به این شکله که شما وارد میشین، ببینید یه جا میشینین، اون شخص اون گسته میاد همراه شما، کارهای چکینتون انجام میده و اونجا بهتون شامپاین و از این شیرینی‌ها در واقع سرویس داده میشه. جناب آقای اونورم از بخش رسپشن، مدیر بخش رسپشن و مدیر بخش گست هم هستن. امروز همراه ما هستن و اطلاعات از ایشون میگیریم. مرحبا، خوش گردید. خیلی تشکر میکنیم، وقتشون رو واسه ما میذارن. همینجا هم قسمت رسپشن هتله که گفتم نیازی به اومدن مسافر اینجا نیستش، واسه همین رسپشنش یکم کوچیکه. اینجا هم قسمت گسته، یعنی دو تا میز رسپشن دارن، یه دونه میز گست دارن. این قسمت رو یه جوری هتل کرده که گفتم نیازی به اومدن مسافر نیستش، همه چیزا از طریق گست اسیستانا انجام میده، ولی طراحی خیلی زیبا، شیک و مدرن داره. این هتل سال 2022 افتتاح شده. سال 2020 توسط شرکت روبی اجاره شده، اجاره 10 ساله شده، 2 سال روش کار کرده و سال 2022 اینجا رو افتتاح کرده. این هتل قبلا قرار بوده که به یه هتل دیگه تبدیل بشه، مال یک روس هست، یک تاجر روس هستش که شروع کرده به ساختن هتل، ولی نیمه کاره مونده و شرکت روبی سال 2020 اینجا رو ادامه داده و تبدیل به هتل روبی کرده، جزء زنجیره هتل‌های خودش کرده. روبروی رسپشن هم یه دونه اینجا آرت کافه هست، یک کافه ولکامه. اینجوری در نظر بگیرین که هم داخلش یک بار داره، هم یک پاتیسری داره، هم بستنی هم داره. ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه. باری که اینجا هست نوشیدنی الکلی داده نمیشه. چای، قهوه، انواع دمنوش هست، نوشیدنی‌های غیر الکلی خنک هم هستش که میتونین استفاده کنین تو این ساعت‌ها. طراحی گفتم خیلی شیک، مدرن و قشنگه. همونجوری که گفتم طراحی خیلی مدرن و خاصی داره. مثلا توی سقف این آینه‌های گردی هستش که فضا رو بزرگتر و نور بیشتری میده. تابلوهای خیلی متفاوتی هست، سبک کلا اینجا فرق میکنه. این هتل حالا ما یه دوری زدیم قبل فیلم برداری، قشنگ مخصوص مثبت 16 سال یا مثبت 18 سال ساخته شده، همچین حسی میده. ولی هتل خانوادگیه، کیدز کلاب هم داره، پذیرش خانواده داره، ولی سبک هتل، رنگ هتل یه حالیه که آدم احساس میکنه جزو هتل‌های مثبت 18 سال و یا حالا 16 سال هست. بریم ادامه رو با هم ببینیم.
بورد اینفو این هتل هم به این شکل. توی هتل‌ها دیدیم که میزنه برنامه‌ها چجوری. اینجا هم یک مانیتوری گذاشتن و این هی عوض میشه. اینجا برنامه‌های هفته رو و شبش رو زده کامل. این هتل جزو هتل‌هایی نیستش که مثلای دیگه که دیسکو دارن تا یه روز مثلا برنامه برگزار میکنن، از اونا نیست، ولی هر شب برنامه اجرایی خیلی خوب و با کیفیتی داره. هتل‌هایی مثلا مکس رویال، رگنوم یا هتل‌های خیلی خوب، البته نمیشه اینجا رو با اونجا مقایسه کرد، چه از نظر مساحت چه از نظر کیفیتی، ولی اون هتل‌ها هم معمولاً طی روز برنامه خیلی اکتیوی ندارن، اجراهای خیلی خوبی دارن. این هتل هم اجراهای خیلی خوبی داره. بعد از اجرای شبش هم حتی افتر پارتی داره، یه روز دیجی پرفورمنس داره، یه روز موزیک زنده داره، یعنی برنامه داره. خیلی برنامه‌های خوبی هم داره، ولی دیسکو نداره. مثلا این هتل کلا دیسکو نداره. طی روزم برنامه و پول پارتی و اینجور چیزا هم نداره. اینو خواستم اینجا بهتون بگم. این بورد اینفو در واقع این هتل که برنامه رو کامل زده. توی تاریخ‌های خاصم کنسرت‌های بزرگی داره که اینجا گفتم برنامه رو کامل زده. اینا رو تعقیب کنید، میتونید از اینا هم استفاده کنید. قبل ادامه اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی، همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو. یکی از نکاتی که خیلی مثلا شاید به نظر بزرگ نیاد ولی ما دقت می‌کنیم چون هتل‌ها میریم، 4 تا آسانسور داره واسه یک هتلی که 168 تا اتاق داره. خب این خیلی مهمه، یعنی مسافر هیچ موقع اینجا منتظر نمیمونه، توی صف نمیمونه. نه اینکه هتل‌ها ندارن و همه هتل‌ها دارن، ولی این خیلی مهمه که فکر اینجاشو کردم. ما یه هتل جدیدن رفته بودیم، نسبت به تعداد اتاقش خب آسانسورش خیلی کم بود. همین بغل رسپشن اینجا یه دونه آلاکارت 24 ساعته هستش، بیسترو، که به صورت رایگانه 24 ساعت شبانه روزی حتی نصف شب اینجا کار میکنه. البته معمولا این آلاکارت‌ها 1 ساعتی میبندن، معمولا هم وقت صبحانه، نهار یا شامی که رستوران اصلی کار میکنه این کارو میکنن که دقیقاً 24 ساعت توی هتل خوراکی باشه. ولی در کل 24 ساعت شبانه روزی این آلاکارت هست و شما میتونید استفاده کنید. آلاکارت هم فرقش با رستوران اصلی چیه؟ توی رستوران اصلی حالت سرویس هست، شما میرین اون غذایی که میخواین خودتون انتخاب میکنید. توی آلاکارت از روی کارت، از روی منو در واقع شما اون چیزی که درخواست میکنه مخصوص شما درست میکنن و میارن. این هتل 2 تا آلاکارت داره، هر دوتاش هم رایگانه. یکیش اینجاست، یکیش هم یه آلاکارت دیگه است که توی قسمت ساحلی بهتون نشون میدیم. اون فقط بعد از ظهر کار میکنه، ساعت 7 بعد از ظهر تا ساعت 21 یعنی 9 شب کار میکنه، ولی این آلاکارت 24 ساعت کار میکنه. بازم میگم هر دو آلاکارت به صورت رایگانه. آلاکارتی که فقط شبا کار میکنه رو باید از قبل شما از بخش گست رزرو کنید. هتل یه سیستم جالبی هم داره، همه جای هتل QR کد هست مثل این و شما میتونید از طریق این منو نه تنها اینجا همه بارها و حالا امکاناتی که بیرون هست رو ببینید. توی آلاکارت هم که میاید اینجا منو بهتون اینو میدن، از روی این غذا رو عکسش رو میبینید انتخاب میکنید و این آلاکارتی که هست هم واسه صبحانه، نهار، شام غذاهای متفاوتی داره تو اون تایما، هم حالت اسنک باری داره یعنی غذاهای فست فودی داره، پیتزا داره، همبرگر داره و هم غذاهای کشورهای مختلف هم داره، یعنی یک آلاکارت کاملی هستش. این که به صورت منوش به صورت در واقع تبلت بودش خیلی جالب بود، خواستم نشون بدم. حتی توی محوطه شما که میرین همین بارکدها اونجا هم هستش، دارین مثلا آفتاب میگیرین از طریق یک نرم افزاری که مال خود هتله، در واقع نرم افزار نیست، ایکس پنله، اونو میزنین و میتونین از طریق اونجا هم سفارش بدین، یعنی بغل استخر راست کشیدین میتونین نوشیدنی سفارش بدین و گارسون واسهتون بیاره. این سیستمش خیلی جالبه. نکته قوت این هتل و این آلاکارت نسبت به آلاکارتایی که رفتیم دیدیم این هستش که این آلاکارتی که میگیم 24 ساعت هست ترکیبی از آلاکارت هاست، یعنی آلاکارت ایتالیایی، مکزیکی، نمیدونم دریایی، ترکیب این آلاکارت هاست توی یه آلاکارت و به صورت رایگانه و 24 ساعت شبانه روزی. این خیلی چیز جالبیه. شما فکر کنید مثلا هتل‌های مختلف میریم یه آلاکارت ایتالیایی داره، حتی اگه رایگان باشه توی ساعت خاصی کار میکنه، یا آلاکارت مکزیکی داره اگه بازم رایگان باشه توی ساعت خاصی کار میکنه. اینجا 24 ساعت کار میکنه و همه آلاکارت ها داخلش هست و به صورت رایگانه. این خیلی نکته قوت و مهمیه در مورد این آلاکارت. حالا بار 24 ساعت هم داریم که با انواع نوشیدنیات روبرو بهتون نشون میده. گفتم این آلاکارت جزو چیزای خیلی خوب این هتله. این
7 تا 24 که زده، یعنی 7 روز هفته و 24 ساعت. اینم بار 24 ساعته اینجاست که بازم یک طراحی خیلی خوشگل و شیک داره، خیلی متفاوت و انواع نوشیدنیایی که تعدادشون زیاده. تعداد برندهای بین‌المللی که میدن خیلی زیاده. با هم بریم از نزدیک ببینیم. اینم میخوام اضافه کنم که ما اون یکی هتل هم فیلم برداری کردیم. حالا یا قبل این میذاریم توی کانال یا بعد این میذاریم. هتل روبی پلاتینیوم اسپایی که هستش، کانسپتش با اینجا یکیه، ولی اینجا لولش بالاتره. حتی نوشیدنی‌ها عین همون نوشیدنی‌هاست، همون برنداست، یه تعدادی برند بیشتر هم اینجا هستش. طراحی بالش باحال. اینجا یه چیزی هست، اونو بهتون نشون بدم، بعد بریم نوشیدنی‌ها رو با هم ببینیم. این راکیه. شیشه راکی رو برعکس گذاشتن توی این و از اینجا شما میتونید لیوانتون رو بذارین، باز کنین، بردارین. خیلی جالبه. این واقعیه، دکوری نیست. شیواز 12 ساله، حتی اون یکی بازه. درش بازه و استفاده میشه. این که اینجا گذاشتن با این عظمت خیلی باحاله. خواهش کردیم که چند تا از نوشیدنی هایی که روی کانسپت به صورت رایگان داده میشه رو به ما نشون بدن. خب تعداد نوشیدنشون خیلی زیاده، ولی ما تعدادی از در واقع برندهای معروف رو اینجا آوردیم. گفتم تعداد نوشیدنی خیلی زیاده. مثلا از معروفا شیواز 12 ساله رو داره، 15 ساله هم هستش. روی کمتر هتلی هست. گفتم این شیشه بزرگ شیواز که اینجا بود از روی اینا سرویس میدن. مثلا اومگا 3 مدل داره. در مورد داستان این نوشیدنی هم توی ویدیو ونیز گفتم. جک دنیل مثلا چند مدل داره، رد لیبل داره، بلک لیبل داره و اینجا 7 مدل آبجو رایگان شیشه‌ای داده میشه به اضافه یک آبجو بازم رایگان شیشه‌ای که بدون الکله. یعنی 8 مدل آبجو هم از اون مشرفه ها هست، همین که این همه آبجوی شیشه‌ای که برندهای معروف هم هستن و واسه دوستانی که اصلا مصرف الکل ندارن از این آبجو بدون الکل هم میتونن استفاده کنن. اینا همشون جزو کانسپته. تاریخ امروز هم 8 تیر 1403 هستش و این اطلاعاتی که بهتون میدیم واسه این تایم هستش. یعنی شما شاید سزون بعد بیاین یه سری نوشیدنی کم بشه، یه سری نوشیدنی بیشتر بشه، ولی توی این تاریخ اینا داده میشه. این دو تا نوشیدنی من جدا کردم که بهتون نشون بدم. یکیش راکیه، یه نوشیدنی خاص ترکیه است. یه دونه هم فکر کنم ویسکیه. چون اینو گفتش که ما به صاحب هتل از این نوشیدنی‌ها میدیم، مورد علاقشه، خواستم اینا رو هم بهتون نشون بدم که اومدین تست کنید. و انواع نوشیدنی اون پشت هستش. گفتم خیلی تعداد نوشیدنیشون زیاده. ما حالا چیزایی که معروف بودن رو جلو بهتون نشون دادیم. در مورد این بارم بگم جناب آقای هاکانی که یکم پیشم بهتون نشون دادم، داشتیم باهاشون صحبت می‌کردیم. معاون مدیر F&B، یعنی بخش هم بارها هم خوراکی‌ها، یعنی رستوران‌ها اینا هستن. خیلی جالب. از سال 2001 توی این کار هستن. توی هتل‌های مختلف کار کردن. توی خدمت سربازی هم حتی توی قسمت در واقع سرویس رستوران بوده و میگه که توی هتل‌های خیلی معروفی من کار کردم. چرا اینجا رو انتخاب کردم؟ چون این هتل هم هتل روبی پلاتینیوم اسپا و هم اینجا جزو هتل‌های برتر آلانیا هستش و میگه که صاحب هتل و مدیرای هتل هر درخواستی که ما داریم و نمیگه. یعنی مسافر امروز یک نوشیدنی از ما میخواد، میگه که جک دنیل مثلا یک طعم CB هم داره برای مثال. ما اگه نداشته باشیم شاید اون روز به اون مسافر نتونیم بدیم، ولی این درخواست رو به صاحب هتل میدیم و واسه سیزن بعدی اگه شد تو همون سزون، اگه نشد واسه سیزن بعدی حتما اونم جزو لیستمون میکنه. یعنی صاحب این هتل سعی میکنه هر چیزی که واسه مسافر لازمه و نیاز داره رو بده. یه مثالی هم زد، گفتش که یکی از مسافرها اومده بود روغن یه چیزی رو میخواستش که ترکیب کنیم با نوشیدنی الکلی بدیم. ما نداشتیم ولی گفتیم که بخرم واسمون. مثلا اینجا یه سری نوشیدنی‌های خاصی دارن که با گیاها الکلی ان، البته این نوشیدنی‌ها با گیاها ترکیب شده. اینجا 4 مدلش رو خودشون درست کردن. یه کوکتیلیه که گذاشتن اینجا دم بشه، مثلا آماده بشه. گفت خیلی درخواستای عجیب غریبی از مسافرای خارجی میاد. هر چقدر که بتونیم آماده میکنیم و گفتم اگه اون سیزن هم نباشه سیزن بعدی به مسافرها ارائه میدیم اونو. یه چیزی هم در مورد شیواز بگم، چون تو هتل ونیزیا در مورد این توضیح دادم. در مورد شیواز هم یه چیز جالب بهتون بگم. اینجا 12 ساله هست، 15 ساله هست. شیواز 18 ساله داره، 21 ساله داره، 25 ساله داره، 40 ساله داره و شیواز 45 ساله هم هست. البته اینایی که بهتون میگم هر چقدر سالشون میره بالا قیمتاشون میره بالا، ولی اینکه شیواز 45 ساله هست خیلی
باحاله که تنها 21 تا بطری از شیواز 45 ساله تولید شده و با الماس تزیین شده این بطری‌ها و هر کدوم از این بطری‌ها $200,000 قیمتش. البته این اطلاعات رو در مورد خود شیواز گفتم و این هتل فقط شیواز 12 ساله و 15 ساله رو به صورت رایگان میده. شیواز 18 ساله و فکر کنم 25 ساله هم داره که اونا جزو اکسترا هاست. فقط این دو تا به صورت رایگان. حالا این خواستم یه اطلاعات یه فکتی در مورد در واقع نوشیدنی باشه. هتل بعدی در مورد یه نوشیدنی دیگه هم بازم یه سری اطلاعات جالب میگیم. نوشیدنی فقط هم الکلی نیستش، نوشیدنی غیر الکلی، انواع دمنوشا با ترکیبات خاصی، انواع شراب‌ها هست با درصدهای حتی خیلی پایین. حتی واسه مسافرایی که باردار هستن آبجو کاملا صفر الکل داره و شراب با درصد خیلی پایین، فکر کنم 4 یا 5% که مسافرای باردار هم حتی میتونن از اون استفاده کنن، یعنی درصدشون اونقدر پایین. این هم جزو خدماتشون هست. این توضیحات زیادی که در مورد اینجا رو دادم به خاطر این بود که خواستم بگم هتل هایی که لول های خوبی دارن، کیفیت خوبی دارن مثل اینجا، سعی می‌کنن به هر سلیقه‌ای، مثلا به فکر اون خانم باردار هم هست، به فکر اون مسافری هستش که اصلا الکل نمیخوره و دوست داره آبجو بخوره، به فکر مسافری که ودکا میخوره، ویسکی میخوره، به فکر همه مسافرها هست و سعی میکنه خدمات رو به همه مسافرها بده. اینم چیز مهمیه در مورد این هتل. اینجا حالا بار اصلیش بود که طراحی و دیزاین خیلی خاصی داره، قسمت روباز هم داره، قسمت سرپوشیدش هم که اینجاست. اینجا یک پیانو هم هستش که از طرف هتل یک نفر میاد پیانیست اینجا برنامه اجرا میکنه و مسافرها این قسمت ها میشینن، نوشیدنیاشون از بار میگیرن و از این برنامه استفاده میکنن. این ورش هم 2 سیستم باحال هست که یکی واسه قهوه است. اینجا قهوه گذاشته شده، این بالا یخه، یخ از اینجا آب میشه، قطره قطره میچکه روی این و میاد اینجا. مدل دم کردن قهوه سرد این که میتونین از این استفاده کنین که معمولا طول میکشه این که آماده بشه. این ورم همون سیستم است. اینجا هم به جای قهوه چند مدل دمنوش گذاشتن، دمنوش‌های گیاهی که بازم همون سیستم آب یخ در واقع میچکه روش، از اینجا بازم قطره قطره میچکه و اینجا بازم یک نوشیدنی خنک میتونین از اینم استفاده کنین. معمولا دمنوش آخه گرم میشن، این دمنوش خنکه که بازم جزو خدمات میتونین استفاده کنین. اینجا محوطه روباز همین باره و محوطه هتل که با هم میریم و میبینیم. یه چیزی هم در مورد آلانیا بهتون بگم، این هتل توی 20 کیلومتری مرکز آلانیا قرار داره. از جلوی خود هتل دلموش هستش، البته از همین جلو نه، از سر کوچه اینجا شما میتونید سوار دلموش بشین و با یه دلموش برین و برگردین. مراکز خریدم داره خود شهر آلانیا و معمولا مسافرها اینجوری فکر میکنن که هر کی میاد هتل‌های آلانیا واسه خرید یا واسه بعضی تفریحا باید بره شهر آنتالیا، ولی در واقع خود آلانیا هم قسمت‌های تفریحی داره. یه قلعه آلانیا هست، قلعه قدیمیشه که جای دیدنیه. یه دونه واسه دوستانی که اهل دیسکو و بار هستن یک خیابونی داره که بهش میگن بالار سوکا، یه خیابون خیلی معروفیه. خود آلانیا هم جاهای تفریحی داره. خب آنتالیا شهر بزرگتریه، امکانات بیشتری داره، مرکز خریدای بزرگتر و بیشتری داره، ولی آلانیا هم داره با اینکه کوچیک‌تر از آنتالیا هستش، ولی خب اینجا هم مرکز خرید داره، اینجا هم جاهای تفریحی داره. اینو خواستم اضافه کنم. خود این هتل گفتم 20 کیلومتری شهر آلانیا هست. فرودگاه غازی پاشا که توی آلانیا هست البته یکم فاصله داره با شهر آلانیا، با اینجا 45 کیلومتر فاصله داره، یعنی 1 ساعت تقریبا فاصله داره و فرودگاه آنتالیا با اینجا 100 کیلومتر تقریبا 2 ساعت فاصله داره، یعنی هم مسافرها از اون ور میتونن بیان هم از این ور. این هتل تو مرکز آلانیا نیستش، یعنی از آلانیا به سمت آنتالیا که میرین توی مسیر سیده گفتم 20 کیلومتری شهر آلانیا هست. بریم این طبقه ببینیم دیگه چه امکاناتی هست که بعداً هم بریم محوطه بیرون رو با هم ببینیم. از اینجا پارک آبیشو میبینیم که چند تا سرسره داره سفید رنگه. حالا از اون ور وقتی وارد محوطه شدیم با هم میبینیمش.
و اما آخر همین ساختمون اصلی رستوران اصلی هستش که وعده‌های صبحانه نهار شام اینجاست. ما یکم زودتر اومدیم از نهار که بهتون نشون بدیم. با اینکه هتل رستوران 24 ساعته آلاکارت داره به صورت رایگانه، ولی خب اینجا هم واسه وعده‌های اصلی است. بریم داخلش رو ببینیم. یه نکته خیلی جالبی که اینجا داره، واسه بچه‌ها هم یه آلاکارت درست کردن. رزروی و چیز نیستش، اکسترا که نیست، یعنی جزوی از این رستوران است، ولی جاش جالبه. اینجا رو ببینیم. اینجا یک رستورانه واسه بچه‌هاست، ولی بچه‌ها میشینن از روی منو سفارش میدن. همین آلاکارتی میشه. این خیلی چیز جالبیه که من فکر کنم تو هتل دیگه ای ندیدم تا الان. حالت سرویسی هم داره غذای بچه‌ها، ولی بچه‌ها خودشون میتونن اینجا از روی منو هم سفارش بدن. این میزش هم باحاله. میز این ورش بزرگه واسه خانواده است، پدر و مادر مثلا، این ورش کوچولوئه واسه بچه‌ها. این چیز جالبی بود. حالا بریم داخل رستوران هم قسمت‌های مختلف و غذایی که داره رو با هم ببینیم. مثلا یه چیزی خیلی ساده است ولی جالبه. اینجا چند مدل میوه گذاشتن. شما میتونین، البته الان میخواد بیاره، از این خلال دندانه هست، میزنین زیر این آبشار شکلات میگیرین. میتونین از اینا مثلا همون ولکام وارد شدین وردارین. یه چیز خیلی جالبیه که اینجا گذاشتن.
چیز جالب دیگه هم در مورد این رستوران بگم. توی هتل‌های مختلف یا حالا رستوران‌های مختلف پنیر میزنن روی مثلا ماکارونی یا هر چیزی. اینجا این کلش پنیره، این کلا پنیره. این قسمت هم غذاهای یورسل بهش میگن، غذاهای محلی، غذاهای خونگی و انواع غذاهاش. نکته جالبش اینجاست که زیرشون این قسمت زغال هست، یعنی زغال گذاشتن که این غذا با زغال اینجا گرم میمونن. کل این قسمت با زغاله. اینجا یک ساختمون 7 طبقه است که توی همین ساختمون اصلی اتاقا هست. 168 تا اتاق داره و نسبت به متراژش که 25000 متره تعداد اتاقش کمه. این چیز خوبیه. این باعث میشه که همسرویس‌دهی بیشتر باشه، همین که مسافرها راحت‌تر باشن، فضای خودشونو داشته باشن. از این جهت خوبه. حتی یه چیز جالبم بهتون بگم. توی رستوران با اون مدیر در واقع بخش F&B صحبت می‌کردیم، گفت ما نسبت به تعداد اتاقامون باید تقریباً 50 نفر داشته باشیم، چه اینجا چه تو بخش بارها، ولی ما 85 نفر داریم. این دلیلش اینه که خدمات رو بیشتر و راحت‌تر بدیم به مسافرها. و شما وقتی یه چیزی می‌خواید توی مثلا حالا چیزی که ما تجربه کردیم و اینم بگم، توی رستوران نشستین چیزی می‌خواید، همون لحظه دسترسی دارین به اون شخصی که کمکتون کنه. این چیز خیلی مهمیه. حتی من یه فیلمی هم گرفتم، یه تیکه الان میذارم وسطش. مثلا آبجو خواسته بود یه مسافر یا نوشابه می‌خواد، نمیاره بذاره روی میز. 2 نفر با هم اونجا وایساده بودن. خیلی صحنه جالبی بود و میریخت توی لیوان، یکیش نگه داشته بود، یکیش میریخت توی لیوان گذاشته باشه. این صحنه جالب بود. این کیفیت خدمات رو نشون میده. دیگه توی این طبقه چیزی نیستش. البته ورود به محوطه از این طبقه است، ولی بریم طبقه پایین رو با هم ببینیم امکاناتشو، بعد میایم از همینجا میریم وارد محوطه میشیم. اومدیم طبقه پایین. اینجا یه آرایشگاه هستش که اکسترا، توی همه هتل‌هایی که رفتیم آرایشگاه اکسترا بوده. اینجا حمام ترکی هستش که بریم داخلش رو ببینیم. توی حمام ترک همه هتل‌ها قسمت‌های رایگان هست، مثل خود حمام ترک، سخت سرپوشیده اگه داخل اینجا باشه، سونای خوش، سونای بخار، اینا به صورت رایگانه. یه سری خدمات هم به صورت اکستراست، مثل ماساژ و کیسه کشی و اینجور چیزا. قسمت‌های رایگان رو بهتون نشون بدیم. استخر سرپوشیده که این قسمت واسه مسافرایی که نوروز میان و یا تو فصل خنک میان قابل استفاده هستش و خیلی گزینه خوبیه. و حتی توی فصل‌های خنک اینجا آب گرم هم میشه. الان آبش نرماله، سیستم آب گرم هم داره. مثل پارکابی آب گرمی که بیرون هست بهتون نشون خواهیم داد. اونجا وسط استخرم یه جکوزی بود که بازم واسه مسافرات و یه استخر با عمق کم واسه بچه‌ها. اینجا قسمت سونای خشکه، چون مسافر داخلش هست. حالا از بیرون با هم دیدیم، داخلش نمیریم. سونای بخارش هم روبروشه، دقیقاً گفتم چون مسافر هست دیگه نمیخوایم مزاحمشون بشیم. و قسمت حمام ترک در واقع اینجاست. حمام ترک کوچیک و مثل کل هتل جمع جور. داخل حمام ترک هم یه جای جدایی داره اون پشت که واسه مسافرایی که میخوان جدا باشن میتونن از اونجا استفاده. یعنی داخل حمام ترک حمام ترک کوچیک دیگه هم هستش. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی، یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی.
روبروش یه اتاقی هست به نام آیس روم، اتاق یخ که خود اتاق خنک جدا، اون وسط یه دستگاهی هست، یه سیستمی هستش که یخ خرد شده تولید میکنه و مسافرها میتونن استفاده کنن واسه فصل گرم. خیلی خوبه. کنارش هم یه دونه اتاق نمک هست. اتاق نمک هم واسه مسافرایی که بیماری‌های تنفسی دارن مثل آس یا بیماری‌های پوستی دارن، واسه باز شدن منفذهای پوستی، اینا خیلی خوبه اتاق نمک. و این هم یک نمونه از اتاقای ماساژش. اتاق ماساژ هم تک تخته داره هم دو تخته داره. تا قبل این هر چی که دیدیم امکانات همشون رایگان بود، میتونین استفاده کنین. خدماتی مثل ماساژ که توی این اتاق داده میشه اونا به صورت اکستراست. دم ورود همون جایی که یه دونه رسپشن مانند ورودی داشت، اونجا بهتون پکیجا رو معرفی میکنن. کیسه کشی باشه، ماسک صورت باشه، ماساژ باشه یا هر خدمات دیگه‌ای که بخواین، هزینه‌اش رو پرداخت میکنین و استفاده میکنین. این قسمت چند تا سیب هم گذاشتن، انواع دمنوشا هم هستش و یخچالی هستش که توش آب هم هست. اینا هم جزو خدماته، میتونین استفاده کنین. از همانطور که اومدیم بیرون اینجا چند تا مغازه است، اونورم مارکت هست به صورت اکستراست و توی همه ویدیو هم گفتیم اینجا هم بگیم که نسبتا قیمتشون نسبت به مغازهای بیرون بیشتره. حالا اگه چیزی لازم داشتین میتونین بگیرین ولی خریداتون رو بیرون انجام بدین. اینجا یک حوض کوچیکی هستش که تعدادی هم ماهی هست اینجا، اینم باحاله. اینجا یه سالن فیتنس داره، یه سالن فیتنس کوچیک و جمع و جور داره. نسبت به تعداد خب اتاق کافیه. چند تا دستگاه داره، واسه یه هفته‌ای که اینجا هستین میتونین از اینا استفاده کنین. اینجا اپیس پزشک هم به صورت اکستراست. اینو در جریانش باشین. کارهای ضروری و کوچیک باشه به صورت رایگانه. ولی شما بیمه دارین. در مورد بیمه هم توی همه ویدیوها توضیح دادم. واسه استفاده از خدمات پزشکی دور از جونتون باید از بیمه‌تون استفاده کنین. قبل هر گونه اقدامی با اون شماره‌ای که زیر بیمه‌تون نوشته در ارتباط باشین که بهتون مراحلش رو بگه. اینجا یک کیدز کلابی هست. کیدز کلاب مامی پا. ما یعنی مادر، می یعنی من، پا یعنی پدر. این کیدز کلاب من توی روبی پلاتینیوم هم توضیح دادم. میگم چون معلوم نیست کدومش اول بیاد اینجا هم بگم. این کیدز کلاب فامیلی کلابه، یک جای خانوادگیه، یک برندیه که از آنکارا شروع شده، مال همسره، یعنی خانم صاحب کل هتل های روبی و در واقع مجموعه هستش. این فامیلی کلاب بهش بگیم، این کیدز کلاب مخصوص هتل ها نیست، یعنی بیرون از هتل هم جاهای مختلف توی مراکز خرید توی جاهای مختلف هم نمایندگی داره و اینکه هر کسی که اینجا کار میکنه، این دوستان، این خانم و حالا آقایون یا مربیایی که اینجا هست، همشون تعلیم دیدن، همشون آموزش دیدن از طرف همون مرکز و یک سیستم آموزشی داره. فقط بچه‌ها بازی کنن نیست، یک برنده، یک نوع در واقع کیدز کلابه که یکم در واقع متفاوت. یه دونه این طبقه است که با هم ببینیم قسمت‌های مختلفش رو. جای بازی واسه بچه‌ها، چه پلی استیشن باشه، یعنی بچه‌ها یکم بزرگتر، بچه‌های کوچیک‌تر، دستگاه‌های بازی داره. یه حالت گیم سنتری هم داره که به صورت رایگان این بازی جزو این قسمته. دستگاه پلی استیشن اینجا دارم می‌بینم. اونور واسه بچه‌های کوچیک‌تر جا هست. توی همه کیدز کلاب همه هتل‌ها هم 0 تا 4 سال بچه باید به همراه خانواده‌اش بیاد. 4 تا 12 سال میتونه تنها هم اینجا بیاد، یعنی شما بیارین بچه رو اینجا بذارین. توی اون ساعت‌هایی که اینجا کار میکنه، ساعت 9:30 تا ساعت 11 شب، توی این ساعت میتونین از خدمات هتل استفاده کنین و بچه رو از اینجا نگهداری میکنن، باهاش بازی میکنن و این شرایطی که بهتون گفتم. اونجا 2 تا پلی استیشن بود، اینجا ایکس باکس هست، یه قسمت هم اون ور داره و رأس هر ساعت هم یک برنامه خاصی دارم. مثلا با بچه‌ها ساعت فلان نقاشی میکنن، ساعت فلان آشپزی میکنن. سر هر ساعت یک برنامه متفاوتی دارن که اگه بچه از صبح هم اینجا بیاد تا شب، کلا داخل این برنامه هستش، برنامه متفاوت میبینه و حوصله‌اش سر نمیره. مثلا اینجا یه قسمت نمایش داره، احتمالاً تئاتر چیزی هم آموزش میدن یا خودشون برنامه اجرا میکنن، بچه‌ها اینجا میشینن نگاه میکنن. یه این ورش بود که دیدیم، یه دونم اون ور داره، بریم اون ورم با هم ببینیم.
توی هتل روبی پلاتینیوم اسپا هم که فیلم گرفتیم اونجا هم همین مارکه، فقط یه فرقی که داره اونجا داخلش رستوران داشت، اینجا داخلش رستوران نداره. توی ساعتایی که تایم حالا نهار و شام هستش اینجا خودشون بچه‌ها رو میبرن رستوران، یعنی شما نمیخواد مثلا فکرتون اونجا بمونه ولی میتونین بیاین بچه‌تون رو با خودتون ببرین. این یک مورد. دوم اونجا یه سم بهتون نشون دادیم هر شب ساعت 8:30 نیم ساعت اونجا مینی دیسکو برگزار میشه. هفته 3 روز ساعت 9 تا ساعت 10 هم مخصوص بچه‌ها بازم یک اجرای دیگه‌ای داره که بازم همونجا هستش. بازم برگشتیم جلوی همون رستوران اصلیه. برای رفتن به محوطه مسیر از اینجاست. بریم محوطه رو با هم ببینیم خدماتی که بیرون داره. وارد محوطه شدیم. البته از طبقه پایینم پله بودش که همینجا میاد مستقیم، یعنی میتونیم وارد محوطه بشیم. همین که میایم توی محوطه اینجا پارک آبی رو میبینیم. پارک آبی که 4 تا سرسره داره. یکی از سرسره ها خودش ستاییه. یه پارک آبی متوسط داره ولی خب چون سفیده خیلی قشنگ به چشم میاد. پارک آبی که واسه هتل کافیه. و این پارک آبی توی فصلایی که خنکه این قسمتش آب گرم میشه. هم خود پارک آبی همین استخر جلوش. این هتل 12 ماه کار نمیکنه. هتلایی که توی آلانیا هستن 12 ماه کار نمیکنن. شاید بینشون یکی دو تا باشه ولی در کل آلانیا 12 ماهه نیست. توی فصلایی که کار میکنه معمولا اول و آخر سیزن که باز میکنه، مثلا اینجا واسه نوروز قراره باز بشه. توی نوروز خب این قسمت آب گرم روباز خیلی خوبه و قابل استفاده هستش. اینجا تختای آفتاب گرفتنشون این شکلیه. یه جورایی تخته، دوشکه و حتی بالش هم دارن. همشون به این شکله. و اینجا واسه یه حوله کارت داده نمیشه و شما میتونین حوله هر چقدر میخواین هم از اونجا بگیرین. همین که صبح که میان اینجا رو استفاده کنین میبینین که حوله ها آماده از این گرداب اونجا بهتون نشون میدم. اینجا گذاشته شده. این که کارت حوله داده نمیشه توی بعضی از هتل‌ها مشکله. هتل‌هایی که شلوغ هستن. چرا؟ چون مسافر احساس مسئولیت نسبت به اون حوله نداره. حوله رو میگیره استفاده میکنه، بعدش یه گوشه میندازه یا روی همین تخته میندازه و مسافر دیگه‌ای که میاد نمیدونه که اینجا مسافر قراره بیاد نیاد، این خالیه یا خالی نیست. ولی این هتل چون نسبت به محوطه‌اش تعداد جاهای آفتاب گرفتن و کلا نسبت به امکاناتش تعداد اتاقش کمه، این مشکل نخواهد بود. یک. دوم این که شما وقتی میایین میبینید یه حوله از این گردا اینجا گذاشتن تمیز، میدونین که اینجا خالیه، میتونین استفاده کنین. یه پلی داره که از اونجا میره اونور، ولی از این مسیر بریم همون جای حوله رو نشون بدیم. همونجا یک پارک آبی مانند کوچیکی هم واسه بچهای کوچیک است، اونو نشون بدیم. پارک آبی هم توی 99% هتلایی که رفتیم، حالا استثنا بینشون هست، توی 99% هتل ها ساعت 10 صبح تا ساعت 12 کار میکنه، 12 تا ساعت 2 میبنده، ساعت 2 تا ساعت 4 یا معمولا 5 در واقع کار میکنه پارک آبی ها. هتل طی روز برنامه اکتیویتی داره، تو اون برده میزنن، مثلا دارت اینجا جاش هست، حالا چون ساعتش نیست کسی نمیاد، ولی در کل اگه دقت کنین توی هتل صدای موزیک که بکوب بزنه نیستش. اینجا هتل استراحت، مسافران میان استراحت. برنامه بازم تکرار میکنم داره، برنامه با کیفیت داره که شبا طی روز اینجوری که مثلا صدای موزیک بیاد و اینا نیست. با این حال یه دونه استخر سایلنت هم اون ور داره که در ادامه بهتون نشون میده. اینجا دسک حوله است. خود این دوستمون بررسی میکنه، هم از اینجا میتونین حوله بگیرین، هم رو اون خالی‌ها حوله است. الان اونجا گذاشت بهتون نشون میدم. اینجا میز پینگ پونگ هست به صورت رایگان، راکتش رو میتونین از انیماسیون یا قسمت گست بگیرین، ولی تو اون ساعتایی که خود هتل مینویسه تو اون بوردی که بهتون نشون دادم، اون ساعتش اگه تعقیب کنین تو اون ساعت‌ها به صورت گروهی مسافرا اینجا مسابقه میدم. و اینجا یک پارک آبی مانندی هست واسه بچه‌هایی که خیلی کوچیکن، سنای خیلی پایین، روش هم یه حالت سخت‌توری داره
خوبه که بچه‌ها زیر آفتاب اذیت نشن. این مثلا همون حوله‌هاییه که بهتون گفتم، اون دوستی که بهتون نشون دادم مسئول حوله بود، ما اونجا وایساده بودیم، اومد حوله‌هایی که اینجا هست رو برداشت، اینا رو گذاشت، چون اون دقت کرده دیده اینجا رو کسی استفاده نمیکنه. اینجا همون بارکدی که بهتون توضیح دادم هست. برای مثال اینجا اسم بار رو نوشته و شماره نوشته زیرش 27. شما اینو با گوشیتون که میخونین میره توی یک پنلی، توی یک صفحه اینترنتی، ایکس پنل به اون میگن، یه جور اپلیکیشنه که نصب نمیشه، شما از طریق اون میزنین که فلان نوشیدنی رو انتخاب میکنین و اونجا شماره مثلا 27 رو میزنین. اون دوستمون که توی بار کار میکنه اونو میبینه، آمادهش میکنه، میده به بارمنا یا اون دوستانی که اینجا کار میکنن تا اینجا میارن. این سیستم خیلی باحالیه. خب اینجا یکی از بارهای محوطه است، یعنی بار اصلی محوطه است که هم از این ور ورود داره هم از اون ور ورود داره. کانسپت نوشیدنیش هم مثل همونیه که توی بار اصلی با هم دیدیم. هم میتونین بیاین اینجا سفارش بدین و نوشیدنیایی که میخواین رو بگیرین، هم میتونین در واقع اون ور توی قسمتی که استراحت میکنین آفتاب بگیرین، از طریق اون بارکد سفارش بدین و نوشیدنی‌ها براتون آورده میشه. این بار اصلی که با هم دیدیم ساعت 10 صبح شروع به کار میکنه تا 12 شب. اون ورش یه محل برگزاری برنامه هست. تا وقتی که اونجا برنامه هستم اینجا کار میکنه و خدمات میده. این استخر اصلی بود که با هم دیدیم. اونجا هم استخر سایلنته. در کل هتل سایلنته، ولی اونجا هم استخر سایلنت و استراحته. اینجا هم یه دستگاه قهوه هست. الان چون تایمش نیست بستم، به صورت سیاره توی محوطه. یک مارک معروفیه سگافردو که از همین مارک قهوه واسه مسافرا به صورت رایگان داده میشه. الان چون تایمش نیست کار نمیکنه اینجا گذاشتم. توی محوطه میچرخه و به مسافرا خدمات میده. اینجا هم قسمت برگزاری برنامه‌های شبانه است. البته ورودی اصلیش اون بره، ولی خب از اینجا هم بهتون نشون بدیم. گفتم همین باری که اینجا هست یه ورش هم باز میشه به این محل برگزاری برنامه. هر شب هتل اینجا ساعت 21:45 برنامه شروع میشه تا ساعت 22:30 هر شب. اینجا یه روز برنامه اجرایی دارن، یه روز دنس دارن. وقتی که برنامه ساعت 10:30 تموم شد، ادامهش حالا بهتون نشون میدیم. یه جایی هستش که اونجا افتر شروع میشه تا ساعت 12 شب. افتر هم چیه؟ بازم موزیک زنده هست، دیجی پرفورمنس هست، توی اون افتر برگزار میشه. هفته 3 روز برنامه‌های اینجا تا ساعت 12 شب هم ادامه داره و هتل معمولا برنامه‌ریزیش یه جوریه که توی این سیزنی که هست هر 2 هفته یک بار یک خواننده رو میاره که اینجا برنامه اجرا میکنه. حالا لیست برنامه‌هاشو از قسمت اون اینفوی که زده، اون بورد اینفوی که بود داخل قسمت لابی بهتون نشون دادیم. برنامه رو ببینین، تعقیب کنین و استفاده کنین.
اینم مسیری که میره به سمت ساحل. چقدر قشنگ اینجا طراحی شده، از این گلای کاغذی بهش میگیم دیگه، به گنبیل تو رنگ‌های مختلف اینجوری میاد روی هم. یه جای خیلی قشنگیه واسه عکس گرفتن. اینور که همون محل برگزاری برنامه‌های شب بود، اینور روبروش یک جای چمنی و مسطحیه که واسه آفتاب گرفتن مسافراست. یعنی مسافرها هم بغل استخر میتونن آفتاب بگیرن، هم تو این قسمت که پر از این تخت‌های آفتاب گرفتن استراحت کنن، در واقع آفتاب بگیرن. یه جای خیلی باحال و بزرگیه. اینجا هم درخت موز هست و من اولین هتلی که می‌بینم درخت موز داره و کسی به موزاش دست نزنه. اینجا همون جایی که گفتم واسه آفتاب گرفتن مسافراست و در ادامهش هم 2 تا زمین بازی تنیس و بسکتبال و فوتبال کوچیک هستش که اونم به صورت رایگانه. اگه روز بازی کنین رایگانه، اگه شب بخواین استفاده کنین به صورت اکسترا میشه، چون نور میخواد و در واقع این انرژی هزینه‌اش رو میگیرن ازتون. یه بار دیگه هم اینجا هستش که طراحیش فرق می‌کنه. اینم ساعت 9 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه و بازم همون نوشیدنی هایی که توی بار اصلی بهتون نشون دادیم همون کانسپت رو اینجا میده. انواع نوشیدنی رو من دارم میبینم و همون آبجوهای شیشه‌ای که اونجا بود بازم اینجا داده میشه. تو این ساعت‌ها میتونین بیاین و استفاده کنین. مثلا تو همین یه دونه باری که با هم اومدیم ببینید چند تا کادر حساس کار میکنه اینجا. از قسمت گارسون ها و از قسمت بارمن ها تعدادشون خیلی زیاده. یعنی مسافرها هر چی که بخوان همون لحظه دسترسی دارن و بهشون خدمات داده میشه. همین باری که با هم دیدیم روبروش هم یه دونه جایی هست The White Lounge که صبح‌ها ساعت 12 تا ساعت 4 به عنوان اسنک بار و ساعت 19:30 یعنی 7:30 بعد از ظهر تا ساعت 9 شب هم به عنوان آلاکارت کار میکنه. آلاکارتش بازم رایگانه. کچ آلاکارتش بازم به صورت رایگانه، ولی اینجا رو باید رزرو کنید یه روز قبلش. ولی صبح‌ها که به صورت اسنک باره بازم حالت آلاکارتی داره، یعنی شما سفارش میدین، سلف سرویس نیستش، واسهتون میارن. هر دو حالت رایگانه، ولی گفتم بعد از ظهر باید رزرو بشه. رزرو اینجا هم از قسمت گست توی لابی بهتون نشون دادم. و یه چیز دیگه هم که در مورد اینجا هست، اینجا یک تنی داره. گفتم که بعضی از روزها که برنامه اصلی اونجا زود تموم میشه افتر پارتی هست. افتر پارتی اینجاست، یعنی موزیک زنده اینجا برگزار میشه، مسافرا میشینن، دیجی پرفورمنس میشه، موزیک زنده میشه. حالا نسبت به روزش فرق میکنه برنامه. اون قسمت افتر پارتی در واقع اینجا برگزار میشه. و اما رسیدیم به قسمت ساحلی هتل که یک ساحل کوچیک و جمع و جوری داره. اینجا تخت است واسه آفتاب گرفتن مسافرها. گفتم تختای آفتاب گرفتنش هم متفاوته، قشنگ دوشکه. یه جا واسه والیبال ساحلی اونجا داره، یه دونه هم اسکله مانندی داره که روش پاویلیون ها هستش. پاویلیون های اینجا به صورت اکستراست. کلا 5 تا پاویلیون داره، یه دونهش جکوزی داره داخلش که روزانه 300 یوروه، اون یکی 4 تا روزانه 200 یورو قیمتشه. اگه بخواین از قسمت گست میتونین در واقع رزرو کنین و استفاده کنین. ولی این جایی که میخواین واسه آفتاب گرفتن این تختای آفتابگیری هست، اینا به صورت رایگانه جزو خدمات هتل. آلانیا هم معمولا ساحلاش، البته خود هتل هم خب این کارو انجام میدن، ولی ساحلای آلانیا نسبت به آنتالیا شن و ماسه‌اش ریزتره. آنتالیا سنگی داره، مثلا قسمت کمر که سنگای درشتی است، ولی اینجا ریزتره. حتی یه جایی هست نرسیده به آلانیا از قسمت آنتالیا وقتی میایم به نام اینجکوم، اصلا یک شهرکی که اسمش یعنی ماسه ریز. خلاصه که اینجا ماسه‌اش هم کیفیتش بهتره.
خب اومدیم بخش اتاقا رو بهتون نشون بدیم. 1503 شماره اتاقمونه، یک اتاق دلوکس. توی این هتل به اتاق استاندارد دلوکس گفته میشه، یعنی از دلوکس شروع میشه اتاقا. وقتی وارد میشیم اینجا یک سرویس بهداشتی است و روبروش کمد هستش که بهتون نشون میدیم. کتری و مینی بار هم اینجاست، گفتم با جزئیات بهتون نشون میدیم. وارد که میشیم یک تخت بزرگ 2 نفره میبینیم کینگ سایز و این اتاق 36 متر واسه 2 تا بزرگسال و یک نوزاد اقامت میده. یعنی واسه 2 تا بزرگسال و یک کودک یا 3 تا بزرگسال نیستش. این تیپ اتاقشون فقط واسه 2 تا بزرگسال اقامت داده میشه. اگه نوزاد باشه واسه نوزاد یه تخت جدا هم واسهش حتی میارن، تخت مخصوص نوزاد. گفتم سایز حتی دوشکش یکم بزرگه و هتل چون سال 2022 افتتاح شده هتل نوعیه، یعنی همه چیز نوع، احساس میکنین کامل که هتل نوعه. اینجا یک آینه بزرگ است، داخلش تلویزیون هست، دکوراسیون و طراحی متفاوتی داره. داخل اینجا مینی بارش رو ببینیم. اینجا توی هتل میبینیم که کتری داره. اینجا از این دستگاه‌های در واقع قهوه داره، کپسولی که اینجا هم هست. هر چقدر استفاده کنین میان واسه سرویس اتاقتون اونا رو بازم پر میکنن. اینجا سیو باکس هست به صورت رایگانه و مینی بار این اتاق که به این شکل. داخل مینی بار هم آبجو گذاشته میشه توی این هتل. نوشیدنی غیر الکلی، اینجا شکلات هم میبینم من، چوبشور و چیپس هم جزو خدماتی که توی مینی بار گذاشته میشه. هر چقدر استفاده کنین واسه سرویس اتاقتون که میان دوباره گذاشته میشه. سرویس بهداشتیش هم با هم ببینیم. داخل سرویس بهداشتی هم یه سری خدمات داده میشه. اینجا خمیر دندون و مسواک هستش. اینجا یه سری لوازم بهداشتی مخصوص خانم ها هست. اینجا سوهان هست، کاور مو هست، کش برای مو، نخ سوزن هست، یک شونه پلاستیکی و پد واسه پاک کردن آرایش اینجا هستش. جزو خدمات میان واسه تمیز کردن اتاقتون. اگه بخواین از اینا بیشتر هم بهتون میدن، اگه استفاده کنین دوباره بهتون داده میشه. اینجا هم خمیر ریش و ژیلت هستش که اینم جزو خدمات. اینجا 2 تا صابون هست و تعدادی هم شامپوی بدن و سر هستش که میتونین استفاده کنین. اینجا هم حوله داره. توی کمد روبرو هم تنپوش هستش که الان بهتون نشون میدیم. داخل کمدها 2 تا تنپوش هست، واکس هست، پاشنکش هست، یک دستمالی واسه پاک کردن کفش هست، دمپایی حوله‌ای هست و پلاستیک و لیست خشکشویی هستش که پلاستیک و لیست خشکشویی به صورت اکستراست. خدمات خشکشویی توی همه هتل ها اکستراست. بعضی از هتل ها بعضی از اتاقای خاصشون رایگانه، ولی در کل 99% هتلایی که رفتیم به صورت اکسترا بود. اینورم یه کمد واسه گذاشتن وسایل لباساتون هستش. و اینجا یه بالکن داریم. توی این اتاقی که اومدیم دریا دیده میشه. اینجا یه جوری ساخته شده که همه اتاقا بالاخره دریا رو میبینن، ولی بعضی از اتاقا مثل این سی ویو هستش، یعنی دریا رو زیاد میبینه. بعضی از اتاقا مثلا طبقه پایین اون ورش رو به هتل بغلی هستش و بازم با اینکه دریا دیده میشه به عنوان لند ویو به فروش میره. اگه همچین اتاقی میخواین که کامل دریا رو ببینین حتما باید رزرو سی ویو داشته باشین، چون که قیمت سی ویو و لند ویو فرق میکنه. از جایی که میخواین رزرو کنین حتما بگین که من اتاق سی ویو میخوام تا اینکه رزرو سی ویو واسه شما فرستاده بشه. اتاق بعدی که اومدیم نشونتون بدیم 1608 شماره اتاقشه. یک اتاق فامیلی هستش، یک اتاق 43 متره که وقتی واردش میشیم 2 تا تخت میبینیم که اینا قابلیت از هم جدا شدن هم دارن. یک اتاق واسه خودش، یک اتاق دیگه هم اینجا هست. سرویس بهداشتی توی اتاق فامیلیه. این هتل یه دونه است و اونم اینجا. حالا بهتون نشون میدیم. یه اتاق دیگه هم اینجا است و این اتاق از طریق این دره جدا میشه، ولی گفتم بازم یه دونه سرویس بهداشتی داره. اینجا هم یه تخت دبل بزرگ هست، واسه خودش تلویزیون داره. این قسمت سرویس چای قهوه‌ش هم اینجاست و مینی بارش هم توی همین اتاق بزرگی هستش که داخلش مثل اون اتاق قبلی که با هم دیدیم. به اضافه اون اینجا شیر و شیرموز هم گذاشته شده که واسه اتاقای فامیلی، واسه بچه‌ها میتونین از اونها هم استفاده کنین. این بالکنش یکم بزرگتره. اتاقای فامیلی کلا بالکناشون از اتاقای استاندارد بزرگتره. بازم مثل همون اتاق قبلی که بهتون گفتم، هم اتاق سی ویو فامیلی هست، هم لند ویو فامیلی هست. شما اگه میخواین اتاقتون سی ویو باشه، دریا رو کامل ببینه، میتونین رزرو سی ویو درخواست کنین از جایی که رزرو میکنین و براتون اتاق سی ویو رزرو کنین. امکاناتی که داخل سرویس بهداشتی و کمدش هم هست مثل همون امکاناتی که توی اتاق قبل با هم دیدیم، و یکم طراحیش فرق میکنه. داخل اینجا هم با هم ببینیم.
اتاق بعدی که می‌خوایم نشونتون بدیم سوپریور سویت هستش. 14-15 شماره اتاقمونه. کلا توی این هتل 3 تیپ اتاق است. دلوکسی که همون استاندارد، فامیلی که با هم دیدیم و سوپریور سویت که این اتاق است اومدیم. یه دونه سرویس بهداشتی اینجا هست، یه سرویس بهداشتی دیگه هم داره. این اتاق شامل یک سالن و 2 تا اتاق و 2 تا سرویس بهداشتیه. اینجا سالنشه که جای در واقع نشستن، 2 تا مبل داره، یک تلویزیونش اینجا هست، سرویس چای قهوه اینجا هست. این اتاق مینی بار هم 2 تا هست. یه اتاق اینجاست که 2 تا تخت جدا داره. بریم داخل اتاقو ببینیم که برای خودش یک تلویزیون جدا داره از اینا که قابل تنظیمه، کمد داره، تنپوشاش هم اینجاست. یه اتاق دیگه هم اونور هستش که در ادامه با هم می‌بینیم. و اتاق بعدی که یک تخت دبل بزرگ است، یک سرویس بهداشتی هم داخلش هست، همون روبروش کمد هم داره و چیزی که این اتاقو خاصش میکنه این جکوزی با حال 2 نفره است که داخل بالکنش هست و همه اتاقای سوپریور سویت رو به دریا هستن، سی ویو هستن. از اینجا یک ویویی هم از محوطه هتل داریم که رفتیم قسمت‌های مختلف رو دیدیم. استخر اصلی بود، اون پارکابی بچهای کوچیک بود که رفتیم از نزدیک دیدیم. اون یک باری بودش که هم به محل برگزاری برنامه‌های شبانه خدمات میداد، هم به قسمت پول میده و قسمت ساحلی و خدمات دیگه‌ای که اینجا بودن. اینجا هم همون اسکله‌ای بود که رو چند تا از این کابانا بود. خب دوستان عزیزم، امروز 8 تیر 1403 اومده بودیم هتل روبی پلاتینیوم ساین. این هتل تو 20 کیلومتری شهر آلانیا قرار داره و با مرکز شهر و مراکز خرید آلانیا فاصله داره، اما مسافرها خیلی راحت میتونن با یک ترمز داخل شهر آلانیا برن و برگردن. از لحاظ غذایی هتل کیفیت خیلی خوبی داشت و داشتن رستوران آلاکارت 24 ساعته یک امتیاز خیلی خوبی واسه این هتل. از لحاظ نوشیدنی هم هتل انواع نوشیدنی‌های سرد و گرم، دمنوش‌ها، کوکتل‌ها و کلی از نوشیدنی‌های برند معروف دنیا رو به صورت رایگان جزو خدماتش به مسافراش ارائه میده. هتل 25000 متر و یک هتل کوچیک جمع و جور و به اصطلاح کامپکته. با این حال تعداد اتاق‌های این هتل نسبت به مساحت و خدماتی که میده خیلی کمه و این باعث شده مسافرها احساس فضای بیشتر و پرایوسی خودشون رو داشته باشن. این هتل جزو هتل‌هایی نیستش که در طی روز برنامه و اکتیویتی زیادی داشته باشه و برای مسافرایی که میخوان یک هفته استراحت با کیفیتی داشته باشن مناسبه. البته اینم بگم که هتل هر شب برنامه اجرایی و نمایشی متفاوت و حرفه‌ای برای مسافراش داره. هتل چند تا هم سورس‌های تو بخش پارکابیش داره که سیستم آب گرم این پارکابی واسه فصل‌های خنکش یکی دیگه از نکات مثبت این هتل. اینم اضافه کنم که این هتل اگه با همین امکانات و کیفیت در شهر آنتالیا بود مطمئنا قیمت خیلی بالاتری داشت. این نظرات ما در مورد این هتل توی این تاریخ بود. شما هم طی فیلم با ما هتل رو دیدین، خوشحال میشم که نظراتتون رو تو بخش کامنت‌ها واسه ما بنویسید. دوستان اصرار دارن که در مورد قیمت هتل‌ها هم توی ویدیو توضیح بدیم، ولی چون قیمت هتل‌ها نسبت به تاریخ، تعداد نفرات متغیره، میتونید اطلاعات درست و نسبت به شرایط خودتون از طریق دایرکت پیج اینستاگرام از ما بگیرید. ما ویدیوهای کامل با دیتای کامل رو توی کانال یوتیوبمون میذاریم. استوری و یه سری نظرسنجی ها هم توی پیج اینستاگراممون میذاریم. خوشحال میشیم ما رو هم توی اینستاگرام هم توی یوتیوب تعقیب کنید و ما رو به دوستاتون هم پیشنهاد بدید. از شرکت میلیانا تشکر میکنم، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. و از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. تا ویدیو دیگه و هتل دیگه، خدا نگهدار.